ساخت منبع تغذیه، تبدیل و اصلاح. با درود خدمت شما همراهان CWS الکترونیک. توی این جلسه میخوایم در مورد دو تا از ویژگی هایی که جلسه پیش در مورد اینکه یک منبع تغذیه باید وقتی میخوایم باش کار رو انجام بدیم برای ما داشته باشه رو در مورد صحبت بکنیم. جلسه گذشته 3 مورد رو در انتهای جلسه بهش اشاره کردم، ولی تو این جلسه به 2 مورد اول میپردازم و مورد سوم رو به جلسه بعد موکول میکنیم. پس بریم ببینیم که این 2 مورد چی هستن که یک منبع تغذیه باید اون رو برای ما فراهم بکنه. تبدیل ولتاژ. قبلا میدونستیم که ترانسفورماتور وسیله‌ای که از اصل القای الکترومغناطیسی برای انتقال ولتاژ و جریان از یه مدار به مدار دیگه میاد استفاده میکنه که تو فصل قبل در موردش کامل توضیح دادم. ترانسفورماتور هم میدونیم از یک سیمپیچ اولیه که به ولتاژ خط متصله و یک سیمپیچ ثانویه که ولتاژ خروجی رو برای ما تامین میکنه میاد استفاده میکنه. توی اکثر منابع تغذیه ترانسفورماتور ولتاژ رو میاد کاهش میده. میزان کاهش ولتاژ هم به نسبت تعداد دور سیمپیچ اولیه به تعداد دور سیمپیچ ثانویه بستگی داره که حالا تو این تصویر سیمپیچ اولیه سمت چپ، سیمپیچ ثانویه سمت راست. مثلا اگه سیمپیچ ثانویه تعداد دوراش نصف سیمپیچ اولیه باشه، مسلما ولتاژ سیمپیچ اولیه توی سیمپیچ ثانویه میاد نصف میشه. به عبارت دیگه مثلا فرض کنیم که ما 220 ولت AC رو میایم به سیمپیچ اولیه میدیم و چون سیمپیچ ثانویه تعداد دوراش نصف سیمپیچ اولیه هستش، 110 ولت AC میاد تو سیمپیچ ثانویه در دسترس ما قرار میگیره. ولتاژهای ثانویه مرسوم هم برای ترانسفورماتورهایی که ما توی منابع تغذیه میایم استفاده میکنیم، ولتاژهای پایینی از دسته 6 ولت تا 24 ولت AC هستن. توجه داشته باشین چون مقدار ولتاژ توی این مراحل مربوط به یکسو کنندگی و فیلتر میاد از بین میره، باید ما یه ولتاژ سیمپیچ ثانویه رو انتخاب بکنیم که چند ولت بیشتر از اون ولتاژ DC نهایی که مد نظرمون هست باشه. البته اینو هم باید بازم توجه داشته باشیم که سطح ولتاژ DC واقعی که ما برای اکثر مدارهامون میایم استفاده میکنه اونقدر هم خیلی حیاتی نیستش که بخوایم اونقدر درگیرش باشیم. بنابراین اگه منبع تغذیه برای مدارمون داریم طراحی میکنیم که ولتاژ 6 ولت DC رو ما نیاز داریم و از ترانسفورماتوری میایم استفاده میکنیم که ولتاژ 6 ولت AC رو میاد تامین میکنه، اون سیمپیچ ثانویه خروجی از منبع تغذیه بعد از اون اصلاحاتی که انجام میده میاد به ولتاژ DC 5 ولت به اصطلاح نزدیکتر میشه و اون رو در اختیار ما قرار میده، ولی با این اوصاف مدار ما هم با این 5 ولت به خوبی کار میکنه. خیلی از ترانسفورماتورها چند تا انشعاب تو سیمپیچ ثانویه خودشون دارن که ما بهش تپ میگیم. حالا اگر به این تصویر نگاه بکنید گفتیم که داره چند تا انشعاب ممکنه باشه اون ترانسفورماتور ما. اینجا نگاه بکنید، این سمت چپ مثلا سیمپیچ اولیه است، سمت راست هم سیمپیچ ثانویه همون هستش که یه شماتیک ساده رو در اختیارتون قرار دادم. انشعابی که اینجا من صحبتشو کردم به عنوان یک اتصال میانی میاد عمل میکنه که میاد سیمپیچ رو به 2 بخش کوچکتر تقسیم میکنه که ببینید این یه بخش بالا و بخش پایین رو در اینجا ما داریم و امکان دسترسی رو به ولتاژهای مختلف میاد برای ما فراهم میکنه. یکی از رایج‌ترین مدل هایی که ما استفاده میکنیم ترانسفورماتور با انشعاب مرکزی هستش که 2 تا ولتاژ خروجی رو در اینجا میاد به ما ارائه میده که تو این تصویر هم مشاهده میکنید که این انشعاب مرکزیه و در اینجا 2 تا انشعاب خروجی در بالا و پایین رو به صورت کاملا ساده براتون اینجا ترسیم کردیم. توی یک ترانسفورماتور با انشعاب مرکزی ولتاژی که بین 2 تا انشعاب بیرونی داره اندازه گیری میشه 2 برابر ولتاژ بین انشعاب مرکزی و هر یک از انشعاب‌های بیرونیه. یعنی چی؟ یعنی اگه ولتاژ بین 2 تا انشعاب بیرونی یعنی این و این 24 ولت AC باشه، ولتاژ بین انشعاب مرکزی در اینجا و هر کدوم از این انشعاب‌های بیرونی برابر با 12 ولت AC برای ما خواهد بود. به این نکته هم باید ما توجه داشته باشیم که این نکته مهمه که وقتی ترانسفورماتور ولتاژ رو میاد کاهش میده، جریان میاد افزایش پیدا میکنه. بنابراین اگه یه ترانسفورماتور
ولتاژ رو بیاد به نصف کاهش بده، جریان 2 برابر میشه. در نتیجه توان کلی توی سیستم که فرمولش رو هم میدونیم که ولتاژ ضرب در جریان میشه، در این حالت ثابت میشه. یعنی ولتاژ که نصف میشه، جریان وقتی 2 برابر میشه، اینا در هر صورت یه توان ثابتی رو داره به ما میده. حالا اگر جریان با کاهش ولتاژ افزایش پیدا نمی‌کرد، ترانسفورماتور اینجا میاد یه قانون فیزیک رو نقض می‌کرد، قانون مربوط به بقای انرژی که میگه انرژی نمیتونه به سادگی ناپدید بشه. حالا با این اوصاف ترانسفورماتور یه دستگاه جریان متناوبه. یعنی چی؟ یعنی ترانسفورماتورها فقط زمانی برای ما کار میکنن که جریان متناوب به سیمپیچ اولیه بیاد اعمال بشه. اگه ما جریان مستقیم رو بیایم به سیمپیچ اولیه اعمال بکنیم، هیچ ولتاژی رو توی سیمپیچ ثانویه نمیبینیم و ولتاژی هم بر ما ظاهر نمیشه. در واقع وقتی که ولتاژ لحظه‌ای به سیمپیچ اولیه میاد اعمال میشه، یه جهش کوتاه ولتاژ رو ما تو سیمپیچ ثانویه مشاهده میکنیم، ولی تو بیشتر مدارها این ولتاژ خیلی زودگذر و ناچیزه و اصلا به کار ما نمیاد. دومین مورد اینه که یک ترانسفورماتور کاهنده ولتاژ از سیمپیچ اولیه به سیمپیچ ثانویه میاد کاهش میده، از اسمش هم مشخصه. اما جریان متناوب رو به جریان مستقیم تبدیل نمیکنه. ولتاژ سیمپیچ ثانویه همیشه برای ما AC میمونه. سومین مورد اینه که یه ترانسفورماتور مدار متصل به سیمپیچ ثانویه رو از مدار متصل به سیمپیچ اولیه میاد جدا میکنه. برای همین میتونیم از یک ترانسفورماتور برای جداسازی پروژه خودمون از اون ولتاژ خط بیایم استفاده بکنیم. خب این از مورد اولی که تو جلسه پیش بهش پرداختیم، یعنی ما میایم اون ولتاژ رو که از برق شهری میگیریم رو باید کاهشش بدیم که برای مدارمون بیاد مناسب باشه و اینجا این تبدیل توسط ترانسفورماتور بر ما انجام میشه. حالا از اینجا به بعد ما نیاز داریم که این ولتاژی که داریم رو بیایم یه اصلاحاتی روش انجام بدیم و به DC تبدیلش بکنیم. ما AC رو داریم میگیریم و نیاز داریم که به DC تبدیل بشه، بنابراین ما یه سری اصلاحات رو باید انجام بدیم. برای همین هم نیاز داریم که تبدیل AC به DC رو در اینجا داشته باشیم. خب وظیفه تبدیل جریان متناوب به جریان مستقیم رو یکسو سازی میگیم و مداری هم که این کار رو انجام میده ما بهش یکسو کننده میگیم. رایج‌ترین راه برای تبدیل جریان متناوب به جریان مستقیم استفاده از یک یا چند دیوده که دیود هم از اون دسته قطعات الکترونیکی خیلی مفیده که به ما اجازه میده که جریان رو توی یک جهت عبورش بدیم و مسلما از جهت دیگه جریان وارد بشه دیود ما کار نمیکنه. این دیودهای از این دست رو خدمتتون عرض میکنم. دیودها هم که قبلا ما تو فصل‌های گذشته کامل من در موردش توضیح دادم چی هستش. اگر باز هم نیاز به یک یادآوری هستش میتونید به اون ویدیوها مراجعه بکنید و ببینید که دیود کلاً چی هستش، چه کاربردی داره و خصوصیات و انواعش رو بدونید. خب بریم ادامه مطلب. اینجا میخوام بگم که اگرچه اون یکسو کننده یا مثلا همون دیود میاد جریان متناوب رو به جریان مستقیم بر ما تبدیل میکنه، ولی این جریان مستقیمی که ما داریم حاصل یه ولتاژ ثابت نیستش. یعنی اون ولتاژ به صورت AC خب به صورت AC داره وارد میشه و چیزی که ما خروجی داریم یه حالت DC پالسیه، یعنی توی یه بازه زمانی داره این جریان وارد میشه که یه حالت ضرباندار هستش و که همون پالسی هستش که میاد توی یک جهت. این فرض کنین مثلا الکترون ها رو اگه بیایم توی یه اشل بزرگتر بیایم در نظر بگیریم، فرض کنین یه الکترون رو هر مثلا 1 ثانیه یه بار هی داره میده. به صورت مداوم ما این رو نداریم، یعنی الکترون میره 1 ثانیه صبر، الکترون میره دوباره 1 ثانیه ما توقف داریم. این حالت مثلا پالسی درسته، حالت انگار DC و خط صاف هستش ولی اصلا به صورت صاف نیستش. چرا؟ چون هنوز به صورت اون شکل موجدارش داره حرکت میکنه، چون اون سطح ولتاژی که داره اعمال میشه به اون الکترون به صورت یه موجیه که داره وارد اون منبع تغذیه میشه یا به اصطلاح وارد اون قطعه میشه و یه مقدار افزایش و کاهش رو داره و این افزایش و کاهش چون شکل موج دیگه، موج به صورت به اصطلاح قله و دره هستش، این باعث ایجاد یه مقدار ریپل یا نویز توی مدارمون میشه که اگر این ادامه دار بشه خب اختلال ایجاد میکنه برای ما.
برای همین هم ما نیاز به یه فیلتر اضافی داریم که این حالت دیسی ضربانی رو که از یک سو کننده داره میاد رو بیاد مسطحش بکنه تا این نوز یا این ریپل بیاد از بین بره. که باز هم در مورد این قضیه فیلتر کردن این جریان که اینجا ما الان داریم اصلاحش میکنیم، تو جلسه آینده من در موردش بیشتر توضیح میدم. حالا ما باید تو این حالت چی کار بکنیم؟ ما نیاز داریم که مدارهای یکسو کننده رو در اینجا وارد بکنیم. 3 نوع مدار یکسو کننده داریم که یکیش نیم موجه، یکیش تمام موجه و یکی هم پل هستش که در ادامه در مورد هر کدومش توضیح میدم و بیشتر باهاش آشنا میشیم. یکسو کننده نیم موج، این شکل رو تو اینجا ببینیم. این ساده ترین نوع یکسو کننده هستش که اومدیم از یه دونه دیود که با دی1 هم اینجا نشون دادیم میاد استفاده میشه و ساخته میشه. این نوع یکسو کننده رو ما بهش میگیم یکسو کننده نیم موج. چرا؟ اگر یه نگاه به همین شکل بندازین میبینین که اینجا یک ولتاژ AC ورودیه و این خروجی هستش. میبینین که فقط نصف از این ولتاژی که داره وارد میشه رو ما در خروجی داریم میبینیم. وقتی که ولتاژ AC در سمت کاتود دیود مثبته، ببینید این کاتود دیود اجازه میده که جریان از این طریق بیاد عبور بکنه، از طریق دیود عبور بکنه و خارج بشه. اما وقتی که جریان AC جهت خودش رو معکوس میکنه که جهت معکوسش رو ما به این صورت نشون میدیم، این جهت مثبته و یا به اصطلاح جهت درستشه و این هم جهت معکوس این موج هستش. وقتی که جریان AC جهت خودش رو میاد معکوس میکنه و در سمت کاتود دیود، یعنی باز هم در اینجا میاد منفی میشه، یعنی همین حالت معکوس هستش، دیود میاد جریان رو مسدود میکنه به طوری که هیچ ولتاژی رو ما تو خروجی نمیبینیم. همونطور که اینجا میبینیم ما اینجا پالس مثبت رو داریم، وقتی که میاد به منفی میرسه دیگه نداریم و بعد دوباره مثبت رو داریم. این یکسو کننده نیم موج برای ساخت ساده هستن اما خیلی کارآمد نیستن. این به این دلیل که کلا کل یه چرخه منفی ورودی AC رو میاد میگیره و یه و نصف موج رو به اصطلاح ما اینجا از دست میدیم. در نتیجه ولتاژ خروجی هم نصف مواقع برای ما صفره. این باعث میشه که ولتاژ متوسط توی خروجی نصف ولتاژ ورودی باشه. اگر در اینجا نگاه بکنید این مقاومتی که با RL ما اینجا نمایش دادیم، این مقاومت در واقع بخشی از اون مدار یکسو کننده ما نیستش. در عوض این نشون دهنده این مقاومت تحمیل شده توسط بار حالا باز میتونه یه قطعه الکترونیکی باشه که در نهایت وقتی که از منبع تغذیه ما میخوایم استفاده کنیم اونجا قرار میگیره. بنابراین اینجا اگر من RL رو نمایش دادم منظورم مقاومت نیستش، اون ادامه مداری هستش که در اینجا قراره ما داشته باشیم. یکسو کننده تمام موج، این شکل رو شما نگاه بکنید. توی یکسو کننده تمام موج ما از 2 تا دیود دی1 و دی2 داریم اینجا استفاده میکنیم که این امکان رو به ما میده که بیام هر دو سمت مثبت و منفی ورودی رو که مربوط به جریان متناوب رو بیایم بگیریم و عبورش بدیم. همونطور که حالا تو این شکل داریم میبینین دیودها اومدن به ترانسفورماتورها متصل شدن دیگه به این صورت. اینجا هم باید این نکته رو دقت بکنید که یکسو کننده تمام موج نیاز به استفاده از ترانسفورماتور با انشعاب مرکزی داره. برای نیم موج رو ببینید هیچ انشعاب مرکزی ما اینجا نداریم، ولی برای تمام موج ما اینجا یه انشعاب مرکزی رو داریم. دیودها میان به اون 2 تا انشعاب خروجی متصل میشن و انشعاب مرکزی به عنوان یه حالت زمین مشترک برای ولتاژ DC یکسو شده میاد استفاده میشه. یکسو کننده تمام موج میاد هر 2 تا نیمه موج سینوسی AC رو به جریان مستقیم ولتاژ مثبت تبدیل میکنه. نتیجهش هم چی میشه؟ نتیجهش هم یه ولتاژ دیسیه که با فرکانس 2 برابر ولتاژ AC ورودی ما در اختیار داریم. یعنی چی؟ یعنی با فرض اینکه ورودی ما مثلا 60 هرتز باشه یا در ایران 50 هرتز باشه، خروجی پالس دیسی که ما در اینجا داریم اگه ما 50 هرتز در نظر بگیریم 100 هرتز. یکسو کننده پل،
خب مشکل یکسو کننده، خب ما تمام موج رو دیدیم دیگه، یکسو کننده تمام موج دیدیم که هم بخش مثبت و هم بخش منفی رو در اینجا داره و خب ما گفتیم که یه خروجی دیسی رو ما در اینجا داریم و خب به نظر میرسه که این خیلی اوکی هستش و کار ما باش انجام میشه. ولی مشکل یکسو کننده تمام موج اینه که به یک ترانسفورماتور با یک انشعاب مرکزی ما نیاز داریم که کار بکنه و بنابراین دیسی که تولید میکنه فقط نیمی از کل ولتاژ خروجی اون ترانسفورماتوره. حالا اینجا ما یه یکسو کننده پل داریم که در اینجا میبینیم که ما به اصطلاح بهش میگیم پل دیود که قبلا هم در موردش توضیح دادم تو بحث مربوط به دیود که ویدیو مربوط به این قسمت رو من تو بخش توضیحات قرار میدم، میتونید برای یادآوری اونها رو هم نگاه بکنید. این یکسو کننده پل یا به اصطلاح ما اگه میخوایم عامیانه‌تر بگیم پل دیود که اینجا نشون دادیم، همونطور که می‌بینید از 4 تا دیود اومده به جای 2 تا دیود استفاده کرده و به اون محدودیت یکسو کننده تمام موج میتونیم ما غلبه بکنیم. دیودها به اصطلاح میگن به حالت الماسی طور چیده شدن به طوری که توی هر نیمه فاز موج سینوسی AC 2 تا دیود جریان رو به دو طرف مثبت و منفی خروجی میان میرسونن و 2 تا دیود دیگه میان جریان رو مسدود میکنن. این پل دیود نیاز به ترانسفورماتور با اون انشعاب مرکزی نداره که حالا ساختار پل دیود به چه صورت هستش و چطوری کار میکنه میتونی برای یادآوری بری همون ویدیوها رو دوباره مشاهده بکنیم. ولی به صورت کلی خروجی این یکسو کننده یا یکسو ساز پل به صورت یه پالس دیسی هستش، درست مثل خروجی یکسو کننده تمام موج که ما داشتیم. ببینیم این حالت پالس دیسیه و در حالت پل دیود هم به صورت یک پالس دیسیه. با این حال در این حالت ولتاژ کامل سیمپیچ ثانویه ترانسفورماتور میاد استفاده میشه. ما میتونیم یک پل دیود رو با استفاده از 4 تا دیود بسازیم یا میتونیم از یک آیسی یکسو کننده پل هم بیایم استفاده کنیم، یعنی یه پک آیسی هستش که این 4 تا دیود رو تو خودش قرار داده، میتونیم از اون استفاده بکنیم که دیگه به جای اینکه بیایم از 4 تا دیود ما استفاده کنیم اون پک رو قرار بدیم. آیسی یکسو کننده پل هم خودش بازم 4 تا پایه داره که تصویرش اینجا مشاهده میکنید. 2 تا پایه برای ورودی AC و 2 تا پایه برای خروجی DC. به این صورت پس در اینجا هم ما با یکسو کننده ها آشنا شدیم و دیدیم که در ابتدا ما اومدیم برای ساخت منبع تغذیه ترانسفورماتور استفاده کردیم که اون ولتاژی که داریم برق شهری میگیریم و بیایم کاهشش بدیم. اینجا ما تبدیل رو انجام دادیم. بعد از اون ما نیاز داریم که این ولتاژ AC رو به DC تبدیل کنیم که بتونه قطعات دیگه مدارمون کار بکنه و این رو با استفاده از یکسو کننده ها انجام دادیم و در نهایت به این نتیجه رسیدیم که یکسو کننده پل خیلی برای ما کارآمدتر هستش و این رو میتونیم توی مدارمون قرار بدیم. جلسه آینده در مورد فیلتر کردن جریان صحبت میکنیم. چرا؟ چون در اینجا خب ما الان یه خروجی دیسی جریان رو داریم ولی با این اوصاف ممکنه همون ریتل یا نویز رو هم داشته باشه. برای اینکه ما کاملا یک جریان صاف و بدون نقصی داشته باشیم در حد امکان نیاز داریم که یه فیلترهایی رو بعد از این قرار بدیم تا بتونیم یه مدار رو باش به اصطلاح ران بکنیم و دستگاهمون کار بکنه. این تا اینجا. حالا هر سوال داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین. جلسه آینده که در مورد فیلتر کردن هستش در خدمتتون هستم و در مورد این صحبت میکنم. ممنون از همراهی شما. ممنون میشم ویدیو لایک کنین، به دوستان خودتون کانال رو معرفی بکنین. لینک حامی باش رو هم در بخش توضیحات قرار دادم. ممنون میشم که مثل همیشه حامی ما باشین. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.